روایت در معتبرترین کتب اهل سنت عبدالله ابن عمر مفتی برای کسانی بود که سید الشهدا رو کشتن. سوالای شرعیشون رو از اون میپرسیدن. عبدالله ابن عمر آیا جزو شیعه اثناعشری به حساب میاد؟ نه. آیا حضرت علی را خلیفه چهارم دانسته با حضرت علی بیعت کرده؟ نه دیگه، معروفه با حضرت علی علیه السلام بیعت نکرده. طبیعتاً عبدالله ابن عمر جزو کدوم دسته به حساب میاد؟ جزو عثمانی ها به حساب میاد. روایت در معتبرترین کتب اهل سنت عبدالله ابن عمر مفتی برای کسانی بود که سید الشهدا رو کشتن. سوالای شرعیشون رو از اون میپرسیدن. در مسند احمد، در فضائل الصحابه، در سنن ترمذی یه شخصی از اهل عراق از ابن عمر راجع به خون پشه پرسید که یصیب الثوب، به لباس بخوره. ابن عمر گفت نگاش کنین، اینا رفتن پسر پیغمبر رو کشتن، حالا اومده از من راجع به چی میپرسه؟ خون پشه. یعنی کسانی بودند قاتلین سید الشهدا علیه السلام که مفتی خودشون رو کی میدونستن؟ عبدالله بن عمر میدونستن.